سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما الان به مرحله رسیدیم که رگلاژ به تراز مورد نظرمون رسوندیم. حالا نیاز هست که کامپکت بیاریم. این فضا رو حتما چون خاک دست خورده است کامپکت بزنیم. چرا که شما وقتی میخواین سقف روش رو ببافین، میخواین روش اسکافولد ببندین، ممکنه که نشست داشته باشه. ما اول اومدیم دیوارهامون که رگلاژ دستی، رگلاژ با در واقع دستگاه مکانیکی انجام دادیم، بعد با دست انجام دادیم، بعد اومدیم مشوشاتش رو انجام دادیم. مثل این قسمت دور تا دور کارمون رو مثل همین قسمت مشوشات انجام دادیم. بعد اومدیم لایه ایزولاسیون رو که به ترتیب سبز رنگ که می‌بینید ژئو تکستایل، بعد دیمپل شیت و لایه پی وی سی هست، ژئو ممبران لایه اصلیش هست و روش نصب کردیم که یه اوورلپی هم از قسمت بالا داشته که آوردیم وصل کردیم با دستگاه در واقع سشوار وصل کردیم به لایه ایزولاسیون پایینی. بعد از این مرحله میایم واتر استاپ های طولی. ما چند زحمت بکشین دور تا دور کار. ما انتهای کار واتر استاپ های در واقع افقیمون رو نصب کردیم. این جاییه که قراره زیر انتهای دیوار حائلمون تا اینجا بیاد. در واقع توی قسمت های درز سرد ما در واقع درز دوتا بتون حتما باید از واتر استاپ استفاده کنیم، چرا که توی آب بندی خیلی کمک میکنه، چون دوتا درز سرد هست بینش یه فضای خالی هست که این کمک میکنه که اون فضای خالی پر بشه و جلوگیری کنه اگر آبی اون پشتش نفوذ کرد آب داخلش نیاد. بعد یه سری هم بعد از اتمام این کار باید واتر استاپ های قائم رو ببندیم. واتر استاپ قائم مثلا تو هر 10 متر یه دونه واتر استاپ قائم میخوره. این واسه اینه که اتمام بتون ریزی دیوارمونه. یعنی ما مثلا میخوایم 5 تا دهنه ببندیم، ابتدا و انتهاشو حتما باید واتر استاپ های قائم ببندیم. یه مطلب دیگه هم هست، واتر استاپ های در واقع این واسه سقف بالاست. این زرد رنگی که می‌بینید واتر استاپ سقف بالاست که این ضخامت این عرض این در واقع واتر استاپ 30 سانته. باید جوری اجرا بشه که 15 سانتش تو طبقه بالا و 15 سانتش تو طبقه پایین باشه که یه اوورلپی بشه. بعد در واقع قائم ها هم میاد به این وقتی میاد دو تا رو قطع میکنه به هم جوش میشه با دستگاه سشوار. کف هم همینجور که می‌بینید ما تقریبا به طرازی که می‌خواستیم رسوندیم. باید بعد دستگاه کامپکت بیاریم که دستگاه کامپکت یه دستگاهیه که باعث میشه یعنی خاکو میکوبه، باعث میشه که خاک زیر صفر بشه و نه مثل خاک بکر، ولی کمک میکنه که از اون حالت دست خورده خارج بشه. یه سری کانال ها هم هست که میبینین. این کانال ها واسه اینه که در واقع انتظار میلگر و انتظار واتر استاپ ها در این قرار میگیره و الان میبینید خاک ریختیم روش. ما اول کفش رو گود کردیم، واتر استاپ ها رو پهن میکنیم و یه لایه خاک میریزیم روش. بعد روی این بتون مگر میریزیم، بعد روش آرماتور بندی میشه. این آرماتورهای اینجا ادامه پیدا میکنه به روی مگر واسه اینه که زمان بتون ریزی در واقع وقتی که میخوایم بتون بریزیم